کجا میری؟ میدانه؟ نه قرار بریم بریانی بخوریم. یه روز که بعد از کار میخوای با دختر خوشگلت بری سفره خونه. یه دونه سلام دوباره امروز بریم بخوریم. حالا داشتیم اینجا کجاست؟ نه میدان نقش جمع، میدون ما نداریم. سفره خانه چی؟ دیروز اینقدر فکر بریم نه و گوشتگی میمیرم. اینه داغستان میمونم تا آخر غذا. بله